درود خدمت شما شنوندگان عزیز رادیو رشدینو. پس ایمان از شنیدن پدید می آید و کلام ما پیام مسیح است. با مجموعه برنامه های رشدینو همراه ما باشید. شنونده عزیز رادیو رشدینو، در انجیل متی باب 11 آیات 27 الی 30 می‌خوانیم که پدر همه چیز را به من سپرده است و هیچ کس جز پدر پسر را نمی‌شناسد و هیچ کس پدر را نمی‌شناسد به جز پسر و کسانی که پسر بخواهد پدر را به ایشان بشناساند. بیایید نزد من ای تمامی زحمتکشان و گرانباران و من به شما آرامی خواهم داد. یوغ مرا به گردن گیرید و از من تعلیم یابید، زیرا من بردبار و فروتن هستم و جانهای شما آرامی خواهد یافت، زیرا یوغ من آسان و بار من سبک است. این آیات مراحل ایمان ما را بیان می‌دارند. ابتدا خدای پدر از ازل انسانهایی را برمی‌گزیند و به خدای پسر عیسی مسیح می‌سپارد و فیض نجات به این انسانها عطا می‌شود، چنان که در انجیل متی باب 3 آیه 11 می‌گوید: عیسی مسیح شما را با روح القدس و آتش تعمید خواهد داد. مرحله بعدی پس از نجات ما ایمان به عیسی مسیح است و رو کردن به سوی او. عیسی مسیح می فرماید: بیایید نزد من ای ایمانداران، ای ایماندارانی که در زحمت و سختی قرار گرفته اید. این را یقین بدان که در ایام آخر روزگار سختی خواهد بود. دوم تیموتائوس باب 3 آیه 1 و همچنین در انجیل لوقا باب 6 آیه 22 می خوانیم که خوشا به حال شما هرگاه به خاطر پسر انسان مردم از شما روی گردانند و شما را از بین خود بیرون کنند و به شما اهانت کنند و یا به شما بد گویند. و در کتاب دوم تیموتائوس باب 2 آیه 3 آمده است: پس به عنوان سرباز خوب مسیح عیسی متحمل سختی ها باش. بیایید نزد من ای سختی کشیده ها، زیرا من به شما آرامی خواهم داد. سرباز خوب من باشید و یوغ مرا به گردن گیرید و از من تعلیم یابید، زیرا مطابق تعالیم من رفتار کردی و نسبت به من وفادار ماندی. من نیز تو را از آزمایش سختی که قرار است بر تمامی جهان واقع شود و ساکنانش را بیازماید حفظ خواهم کرد. کتاب مکاشفه باب 3 آیات 10 و 21. بایستی همچون من بردبار و فروتن باشی، زیرا من این چنین هستم، و هنگامی که همچون من صبور و متواضع باشی جانهای شما آرامی خواهد یافت، زیرا یوغ تعالیم من آسان و راحت و بار احکام من سبک است و همچون فریسیان نیستم. چنان که در انجیل متی باب 23 آیه 4 می‌خوانیم: آنها بارهای سنگین بر دوش مردم می‌گذارند. و همچنین داوود در کتاب مزامیر باب 23 می‌گوید: خداوند شبان من است، محتاج به هیچ چیز نخواهم بود. در چمنزارهای سرسبز مرا می‌خواباند، در کنار آب‌های آرام مرا رهبری می‌کند، جان تازه‌ای به من می‌بخشد و به خاطر نام خود مرا به راه راست هدایت می نماید. حتی هنگام گذشتن از دره تاریک مرگ از چیزی نمی ترسم، زیرا تو همراه من هستی. عصا و چوب دستی تو مرا حمایت خواهد کرد. سفره‌ای برای من در حضور دشمنانم می گسترانی و مرا چون مهمانی عزیز در این ضیافت می پذیری و جام مرا لبریز می گردانی. اطمینان دارم که تمام عمرم به من لطف و محبت خواهی نمود و تا زمانی که زنده هستم
در خانه تو ساکن خواهم بود. آمین. با مجموعه برنامه های رشدینو همراه ما باشید. رشدینو، برنامه ای برای تولدینو. آمین. و وقتی که عیسی مسیح در اینجا میگه که بیایید نزد من ای تمامی زحمت کشان و گرانباران که من به شما آسایش خواهم بخشید، میبینیم که خب خیلی از ایمانداران خیلی وقتا میگن که ما از موقعی که ایماندار شدیم مشکلاتمون حتی بیشتر شده، سختی هامون از قبل حتی بیشتر شده. و در حقیقت این رو باید بدونیم که اینجا کلام خداوند درباره مادیت صحبت نمی کنه، درباره روحانیت داره صحبت می کنه. در حقیقت زحمت هایی که اینجا درباره صحبت می کنه و بارهایی که بر دوش انسان ها هست و درباره صحبت می کنه، درباره بارها و زحمت هایی هست که در دنیا به خاطر دنیا پرستی و مادیگرایی متحمل می شیم. براتون یه مثال می زنم. مثلا فرض کنید یک شخصی که خیلی آدم متمولی هست و انظر مادی همه چیز داره، ولی میبینید که مثلا اخلاق نداره، رفتاری شایسته نداره، یا خیلی حالت پریشان و خشمگینی به خودش میگیره، همیشه پرخاشگر هست و خصوصیات اخلاقی و در واقع روحانی خوبی نداره. در رابطهش با دیگران شاید زیاد رابطه خوبی نمیتونه برقرار بکنه. در رابطهش با فرزندانش، با همسرش و با خانوادهش همجور. خب در حقیقت این یک بار گرانی بر دوش خودش داره. با اینکه از نظر دنیایی همه چیز ممکنه داشته باشه و امکانات رفاهی بالایی داشته باشه، خیلی از مردم بهش قبطه میخورن که کاش امکانات اونو داشتن، ولی اون شادی رو که باید در زندگی خودش داشته باشه نداره. شادی های موقت داره، تفریحات موقت داره، ولی شادی رو که در رابطه خودش با خودش اول و بعد با دیگران باید داشته باشه نداره. وقتی که عیسی مسیح داره درباره زحمت کشان و گرانباران صحبت میکنه، یعنی کسانی که به خاطر مسائل روحی، اخلاقی، روانی تو زحمت هستن، تو بار گران هستن، داره درباره اونها صحبت میکنه. و این خیلی خوب هست که ذهنمون نره به این که زحمت و گرانباری یعنی که من دارم از صبح تا شب آیا مثلا زمین شخ میزنم، بیل میزنم، عرق میریزم، منظورشون نیست. این رو بیاد بیاریم که منظور از زحمت و گرانباری یعنی ضعف روحانی. و میگه که بیای نزد من به شما آسایش خواهم بخشید. منظورش آسایش روحانی هست، نه آسایش مادی و دنیایی. مسلمه که وقتی کسی از نظر روحانی آسایش پیدا کنه، حتی اگه در سخت‌ترین شرایط مادی و دنیایی هم باشه، آسایش خواهد داشت. شاید این رو در خیلی از آدم‌هایی دیده باشین که از نظر روحانی رشد کردن، در شرایط بسیار سختی هستن ولی شاد هستن. همجور که پولس در شرایط بسیار سختی توی زندان گفتش که شاد باشید، باز هم به شما میگویم شاد باشید، در خداوند شاد باشید. پس این هست که شما شنونده عزیز رادیو رشدینو، این رو بیاد داشته باش که منظور از زحمت کش گرانبار زحمت و گرانباری دنیایی نیست، بلکه روحانی هست. و آسایشی که خداوند داره درباره‌اش صحبت میکنه آسایش دنیایی و مادی نیست، بلکه آسایش روحانی منظورش هست. و بعد میگه یوغ مرا بر دوش گیرید و از من تعلیم یابید. یوغ خداوند چی هست؟ یوغ خداوند همجور که میدونید احکامش هست، کلام خدا هست. ما وقتی که احکام خداوند رو نگه میداریم، یوغ او رو برگردن میذاریم.
که محبت هست و محبت هست و محبت و بالاترینش محبت هست، همجور که گفتین. و تفسیر محبت در کلام خدا میتونیم ببینیم که واقعا تفسیر محبت چی هست. وقتی که میگه محبت یعنی چی؟ مثلا وقتی که احکام خداوند رو ما نگه میداریم، داریم محبت میکنیم، داریم اول از همه به خود محبت میکنیم و بعد به دیگران، و بالاتر از همه اینها به خداوند داریم محبت میکنیم و احکام خداوند رو نگه داشتیم. و میگه که زیرا ملایم و افتاد دل هستم و در جانهای خیش آسایش خواهید یافت. خداوند وقتی که ما یوغ او رو بر میداریم و از او تعلیم میگیریم، ما هم مثل او ملایم و افتاد دل میشیم، فروتن میشیم. و مسلماً کسی که ملایم و افتاد دل هست با محبت هست، مهربان هست و در جانهای خیش آسایش خواهید یافت. چرا که یوغ من راحت است و بار من سبک. چرا یوغ خداوند راحت هست؟ یوغ خداوند راحت هست برای اینکه با ساختار آفرینش انسان مطابق هست، برای اینکه بر اساس آفرینش انسان این یوغ داده شده. احکام خداوند بر اساس آفرینش انسان هست. وقتی که در باغ عدن خداوند به آدم و حوا گفتش که از میوه ممنوعه و از این درخت دانش نیک و بد نخورید، برای اینکه بر اساس ساختاری که خداوند آفرینش کرده بود داشت بهشون اینو میگفت، بر اساس محبت داشت این رو بهشون میگفت. و اون درخت دانش نیک و بد چیزی نیست جز دری به سوی دنیای مادیت. در حقیقت دنیای مادی وقتی که انسان از اون میوه خورد، وارد دنیای مادی شد، وارد دنیا پرستی شد. دنیا چی هست؟ دنیا و دنیا پرستی توش همش تغییر هست، ثباتی نیست توش. توش خیلی زیبایی هست ولی هیچ چیزی ثابت نیست. زیبایی رو میبینی لحظه بعد تبدیل میشه، تبدیل به یک زشتی میشه. خوبی رو میبینی تبدیل میشه به بدی. همیشه درش نوسان هست، درش پایین و بالا هست، سردی و گرمی هست و تاریکی هست و هیچ اعتمادی نمیتونی بهش بکنی. برای همینه که بار سنگینی هست بر دوش ما. بار سنگین یعنی چی؟ شما یه باری رو بذار رو دوش خودت ولی با هیچ چیزی نبندش، همش میخواد از رو دوشت بیفته و فکر کن میخوای تعادلتو حفظ بکنی، ولی همونو وقتی که میبندیش و ثابت میشه روی پشت، دیگه نمیتونه تکون بخوره و راحت میشی شما. یوغ خداوند برگردن ما ثابت هست تا ابد. برای همینه که راحت هست، تغییر نمی کنه و همیشه همونی بوده که از اول بوده و تا آخر همچنین خواهد بود. و از طرف دیگه فرض کنیم که یک بار بسیار سنگینی رو دوش ما باشه و این بار حتی تعادل نداشته باشه و همواره این رو بخوایم ما تعادلشو حفظ کنیم و بخوایم حمل کنیم. بار دنیا باری سنگین هست که ثبات نداره، تعادل نداره و همواره میخواد بیفته پایین. و مثالش این هست که چقدر کسانی که در دنیا بودن تلاش کردن برای اینکه شرایطی رو که در دنیا دارن، بارهایی رو که بر دوششون هست اون رو نگه دارن، با انواع بیمه ها، با انواع ترفند ها، با انواع افکار انسانیشون، ولی آخرش چی شد؟ مذاهب دروغین هم بارهای سنگینی بر دوش انسان‌ها می‌گذارند و با این بارها انسان‌ها را در اساس از خداوند دور می‌کنند، نه نزدیک. دقیقاً همجوره. و خیلیا همجور که گفتین به اسم خدا و به اسم روحانیت بار می‌ذارن بر دوش مردم و مردم هم به خاطر اینکه بخوان وضعیت و شرایط دنیایی خود رو به واسطه اون بهبود ببخشن،
میان دنبالش، ولی ما دنبال حقیقت نباید بریم به خاطر اینکه وضع مادی و دنیاییمون خوب بشه. دنبال خدا نمیریم برای اینکه وضع دنیاییمون خوب بشه. دنبال خدا میریم برای اینکه نجات رو داشته باشیم، برای اینکه وضع روحانیمون خوب باشه. و این خیلی خوب هست که درباره این تفکر کنیم و دعا میکنم که همه ما و شما شنوندگان عزیز رادیو رشتینو هر روز در این تفکر که کلام خدا کلامی روحانی است و درباره دنیا و مادیت صحبت نمیکنه، بلکه درباره روحانیت کلامش با ما داره صحبت میکنه، و این رو یاد بگیریم و همیشه درش تفکر کنیم که فکرمون و ذهنمون به سمت دنیا کشیده نشه، بلکه به سمت روح خداوند متمایل باشه. آمین. پس در اینجا همه شما عزیزان رو به خداوند میسپریم و براتون رشدی نو در خداوند میطلبیم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو رشدی نو. لطفاً از طریق شبکه‌های اجتماعی با تایپ فارسی رشدینو با ما همراه باشید و با نظرات و پیشنهادات خود باعث رشد و برکت ما شوید. آدرس ایمیل ما rushdino@gmail.com، شماره تماس ما 201-818-869-4633. تا برنامه دیگر در پناه خداوند عیسی مسیح باشید و بدانید که او هر روزه تا آخر زمان با ماست. خداوند را به سرای شکر و سپاس بهر مهرش نمای، هر که روح دارد با ما به سرای با دف و عود و مزمور هم نشوید، حمد و جلال بر نام خداوند در محبت و رحمت میمانم، ملکوت و قدرت از آن توست، پدر و پسر و تاهیمت چون فدیه نمودی، بحر نجات ما فرزندت دادی، قدوسی قدوس تسبیحت میخوانیم، با شادی و دستک حمدت میگوییم، حمد و جلال بر نام خداوند در محبت و رحمت میمانم، ملکوت و قدرت از آن توست، پدر و پسر و روح القدس. با روح و راستی تو را می پرستیم، ای مؤمنین او را سجده نمایی، هر که روح دارد بگذار به سرای با بربط و دف و عود هم نشگوید، حمد و جلال نام خداوند در محبت و رحمت بیمانند، ملکوت و قدرت از آن توست، پدر و پسر و روح القدس، حمد و جلال بر نام خداوند سر و روح القدس.
از طریق وبسایت برنامه rushdino.org و همچنین ایمیل برنامه rushdino@ymail.com در تماس باشید و در صفحه فیسبوک رشدینو ما را دنبال کنید و نیز می توانید از طریق یوتیوب برنامه های ما را ببینید و نظرات و پیشنهادات خود را برای ما بگذارید. بدانید که من هر روزه تا آخر زمان با شما هستم. متی 28:20.